به نام خدا، موضوعی را که میخوانیم در رابطه با هارت ساوندز می باشه یا آوازهای قلبی. خب، اینی دیاگرام را که قبلا ما شما خوندیم به نام ویکرز دیاگرام یاد میکنه که یک سیکل قلبی را نشان میده و تفاوت فشارهایی که به وجود میاد. اینجا شما left ventricular volume را گرافش را میبینین، هارت ساوندز را میبینین، وینوس پریشن، ایستیجی اینا را میبینین، همچنان آورتا را، لیفاتیوم را گرافایش را میبینین. تمام این گرام ها را با نام ویگرز دیاگرام یاد میکنه. قبلا به شکل مفصل ما اینا را خواندیم. اینجا ببینین اینی جایی می باشه که مایترال والف بسته میشه. اینجا جایی است که آورتیک والف باز میشه، خون از اینجا خارج میشه، در اینجا دوباره بسته میشه. اینجا را به نام دیکروتیک ناچ یاد میکنه. اگر موجود نمی باشه دیکروتیک ناچ آورتیک ریگورگیتیشن برای ما نشان میده که دوباره آورتیک والف باید بسته شود. این همزمان با سیستول می باشه و تمام اینا را ما خواندیم. یه فقط شما اینجا ببینید که صداهای اول و دوم قلبی، صدای اول قلبی همزمان با QRS می باشه. استو بعد از تی هست که ما دقیقت بعد از اینکه ریپولارایزیشن تکمیل میشه که اینا را ما میخوانیم. خب، صدای اول دوم قلب که صدای نرمال قلب می باشه. وقتی شما استاسکوپ را میگذارین صدایی را که میشنوین یعنی این صدای اول و دوم سی و اس دو می باشه. هر کدامش که هست دو بخش می داشته باشه. صدای اول که هست در نتیجه بسته شدن دسام مایترال و ترایکاسپید به وجود میاد. پس چرا میگم دو کامپوننت داره؟ چون یک که دسام طرف چپ آورتیک یا مایترال والف که بسته میشه یک صدا را تولید میکنه، یکی از طرف راست که بسته میشه ترایکاسپید و پولمونیک یا هم یک صدا را تولید میکنه. معمولا صدای اول که می باشه به شکل یک صدای واحد میشنوی میده، چون هر دویش همزمان با یکی دیگه بسته میشه، هم مایترال هم ترایکاسپید همزمان بسته میشه. به این خاطر ما اینا رو می دو صدای جداگانه نمیتونیم که تفریق بکنیم. صدای دوم که می باشه این میتونه که به شکل دو صدای جداگانه یا اسپلیت باشه، آورتیک و پولمونری به شکل یعنی یک کمک فاصله می داشته باشن که ما میتونیم اینا را من حیث صدای دوم مثل دو صدای دیگه بشنویم. اسپلیت یعنی یک کمک فاصله می باشه پیششون. صدای اول در نتیجه بسته شدن اندسام مایترال و ترایکاسپید به وجود میاد. صدای دوم در نتیجه بسته شدن آورتیک و پولمونری به وجود میاد. چون فشار در طرف لفت ونتریکل و لفت اتریوم بیشتر از رایت اتریوم و رایت ونتریکل می باشه، دستان هایی که در طرف چپ می باشه یا اول بسته میشه. در صدای اول که از اول مایترال والف بسته میشه، بعد ترایکاسپید. در صدای دوم اول آورتیک والف بسته میشه، دوم پولمونری والف بسته میشه، یا که بسته شدن صدای اول و دوم را تولید میکنن. اینجا که کیارس را که نشان داده دکتر سیبو، زمان است که سیستول میشه. زمان سیستول است که مایترال و ترایکاسپید والو باید بسته شود که بسته شدنشان این همی صدای اول را تولید میکنه. اینجا ببینید بعد از تی ریپولارایزیشن، زمانی که ریپولارایزیشن میشه یعنی قلب حالت ریلکس را به خود میگیره، دیاستول شروع میشه، باید آورتیک و پولمونری والو بسته شود که بسته میشن یک صدا را تولید میکنه که صدای دوم قلب میباشه. صدای دوم قلب را گفتیم که چون یک کمک فاصله از یکی دیگر می داشته باشن به شکل دو صدای جداگانه شنیده میشه معمولا، که این به نام اسلو اسپلیتینگ یاد میکنه. فیزیولوژیک اسلو اسپلیتینگ چی هست دکتر صاحبا؟ اینجا شما ببینید که در زمان اکسهلیشن اونمو عین شکل شنیده میشه. آورتیک و پولمونری والف مسافهشون به یکی دیگر نزدیک هست. در زمان انسپایرشن که در درس قبلی خواندیم که انسپایرشن سبب افزایش بلد به طرف رایت ونتریکل میشه، خون به طرف رایت ونتریکل بیشتر میره. وقتی که بیشتر میره شما ببینید اول اورتا بسته میشه، ایجا اورتا به طور نرمال بسته شد، پولمونری فاصلش دورتر شده. چرا؟ چون خون بیشتر در رایت ونتریکل آمده. بنابراین تمام وقتی خون بیشتر باشه، وقتی که از رایت ونتریکل خارج میشه وقت بیشتر را میگیره، خونش که تخلیه شد بعد از او بسته میشه. پس این را بنام فیزیولوژیک اسپلیتینگ یاد میکنه. در زمان انسپایریشن امی
که وقتی که شما آوازهای قلبی را بشنوین، همین صدای دوم اما دو کامپوننتش از یکدیگر فاصلهشون دورتر میشه. واسه بنا فسیولوژیک اسپلیتینگ یاد میگن، چون در نتیجه انسپایرشن ورک مکانیزمش هم اینمی است که وینوس ریتورن زیاد میشه و زمان بسته شدن پولمونری والو به تعویق مندازه 40 تا 60 میلی سکند. دیگه persistent slow splitting داره، در نتیجه یک امراض به وجود میاد. در رایت بندل برانچ بلاک و پولمونری هایپرتنشن. در رایت بندل برانچ بلاک همون پولمونری والو دیرتر بسته میشه و در پولمونری هایپرتنشن هم چون فشارش بلند است در داخل شرايين پولمونری اجازه نمیده که خون به راحتی خارج شود، بنان وقت بیشتر را میگیره. در این حالت است که باز اونمو پولمونری والو دیرتر بسته میشه. البته persistent و این میبینن که در حالت اکسلیشن هم از یکی دیگه فاصلهشان بیشتر هست و در اسپایریشن بیخی دورتر میشه. این را به نام persistent یا right sided دیلی می باشد و زمان اسپایریشن دیلیشن هم دیگه برجسته تر یا دیرتر میشه یا بیشتر میشه که این رو برام persistent یا دوامدار یاد میکنن. دیگه فیکست می باشه که چی در انسپایریشن باشه چی در اکسپایریشن باشه تغییر نمیه. این دیلی وجود داره، اسپلیت وجود داره، ولی در نتیجه نمی انسپایریشن اکسپایریشن تغییر به وجود نمیه. فیکست استو سپلیتینگ بایدتان باشه در اتریال سپتال دیفکت دیده میشه. خیلی مهم است در سوالام یک فیکست دو سپلیتینگ است شما اول به طرف اتریال سپتال دیفکت فکر میکنین. چرا در اتریال سپتال دیفکت امی فیکس دو سپلیتینگ وجود داره؟ شما میفهمین که در این حالت ادلاز همودینامیک خون چی مشکل است که از لفت اتریوم خون میایه به طور ابنورمال داخل رایت اتریوم میشه، یک سوراخ وجود داره. بازی خون داخل رایت ونتریکل میشه، خون بیشتر دیگه داخل میشه چون از لفت اتریوم آمده. وقتی که از رایت ونتریکل می خارج شد طبعا وقت بیشتر را به خود میگیره. به همین خاطر پلورال والو دیرتر بسته میشه، اسپلیت به وجود میاد. حالا چی انسپایریشن کنیم چی نکنیم، اینمی خون از لفت اتریوم به طرف رایت اتریوم آمده میره، این بستگی به انسپایریشن نداره، به اون خاطر دیلی می باشه. شما اینجا میبینید که در زمان انسپایریشن و اکسپایریشن از یکی دیگه دور هستند، یعنی تغییر نمیخوره. این به نام فیکس تو سپلیتینگ یاد میگن، چون جریان خون به طرف رایت ونتریکل بیشتر شده. دیگه پارادوکسیکال می باشه، یعنی به شکل معکوس یا سرچپه می باشه. در این حالت است که آورتیک والو دیرتر بسته شد. حالت نرمال اول باید آورتا بسته شد و تعقیبش پولمونری باید بسته شد، ولی پارادوکسیکال اول از نامش معلوم میشه که اول پولمونری والو بسته میشه بعدا آورتیک والو بسته میشه. این در زمان اکسلیشن مریض در زمان اکسپایریشن شما اسپلیتینگ میشنین، ولی اگر گفت که در زمان انسپایریشن اسپلیتینگ از بین میره شما به طرف پارادوکسیکال اسپلیتینگ فکر میکنین. گیج کننده نباشه دکتر صاحب، نگاهش که هست در زمان انسپایریشن اسپلیتینگ به وجود میاد، اما وقتی که گفتن در زمان انسپایریشن اسپلیتینگ از بین میره این پارادوکسیکال است. چرا دکتر صاحب؟ در حالتی که مثلا مریض مشکل آورتیک والو داشته باشه دیرتر بسته شود، لفت بندل برانچ بلاک داشته باشه آورتیک والو دیرتر بسته میشه، پولمونری از این زودتر بسته میشه. اینا زمانی که اینی خون به طرف رایت ونتریکل آمد آورتیک والو دیرتر بسته میشد، اینا پولمونری هم دیرتر بسته میشه، این دوتا به یکی دیگر نزدیک میشه. قبلا فرض مثال مسافهشان فرض مثال میگیم که ای در ثانیه اول بسته میشد ای در ثانیه سوم بسته شود. اینا اینجا خون زیاد آمد ای در ثانیه اول بسته نمیشه در ثانیه دوم بسته میشه یه در ثانیه سوم. حالا این مسافهشون مدت زمانشون کاهش پیدا کرد. که کاهش پیدا کرد شما ایره نیست یک صدا میشنوین، این گوش شما تفکیک نمیتونه که دو صدا باشه. بازم یعنی میگم که سپلیتینگ دیگه از بین رفت در زمان انسپایریشن مکانیزمش هم امی می باشه. اسبابش چی میتونه باشه؟ لفت بندل برانچ بلاک باشه. لفت بندل برانچ بلاک که باشه امیل آورتیک والو دیرتر بسته میشه، اول بسته نمیشه دوم بسته میشه. یا ما رایت ونتریکل پیسینگ میکنیم، ضربانش هم بیشتر میکنیم از طریق مثلا پیس میکر می باشه که رایت ونتریکل زیاد حرکت میکنه. پس دو حالت هست که پولمونری والو اول بسته میشه.
دیگه اسباب مکانیکال یا مکانیکی هم می داشته باشه، مثلا لفنتریکولار سیستولیک فیلر باشه، آورتی سینوس باشه یا هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی باشه. در این حالت ها که است آورتیک والو دیرتر بسته میشه. اول شما صدای پولمونری والو را میشنوید، وقتی که ریسپایریشن میکنید او باز از بین میرود. به طور نرمال چی بود؟ تکرار احسن نکرده بود که اول اورتا باید بسته شود. در این حالت ها که است اول پولمونری باز بسته میشه. خلاصه امی استو سپلیتینگ یکی فیزیولوژیک می باشه، شرط نرمال هست که در زمان اینسپایریشن دور میشه، ایکسپایریشن پس نرمال میشه و یک صدا میشنوین. فقط در اینسپایریشن اگر دو دانه شنیدین و در ایکسپایریشن از بین رفت، این فیزیولوژیک می باشه، مشکل نیست. پرسیستنت شما صدای دوم دو صدا میشنوین، اسپلیتینگ وجود داره. در زمان انسپایریشن شدیدتر میشه، در زمان اکسپایریشن هم باز هم شما دو صدا میشنوید. در فیزیولوژیک تفاوتش همیه. در فیزیولوژیک که انسپایریشن بود دو صدا میشنوید، که نبود نمیشنوید. فیکست که میباشه دو صدا میشنوید، چی انسپایریشن بکنه یا نکنه تغییر نمیه. در پارادوکسیکال مریض اول شما در زمان اکسهلیشن دو صدا میشنوید، انسپایریشن که کردی نمی بودگاش تفاوت داره. در انسپایریشن شما پارادوکسیکال اسپلیتینگ نمیشنوین، چون دیرتر پولمونری والو بسته میشه نزدیک میشه، یعنی تقریبا همزمان باز بسته میشه و دو صدا را شما نمیشنوین. قبلا که بود صدای قلبی را یا مرمرها را یا صداهای قلبی را از طریق فونوگرافی اینا تشخیص میکردن. فونوگرافی یعنی واسه قلبی را به این شکل وسیله داشتن که رسم میکنن، در ایکوکاردیوگرافی هم این صورت میگیره. به این شکل ببینن که خیلی مهم است با این آشنایی داشته باشین، دست اغلا میشه باش مواجه شوین. ببینید این آواز اول قلبی است نرمال، صدای دوم قلبی را که میبینین یک دو صدا شده، اسپلیت شده، جدا شده. در سوال از مش رقم میره اینا که یک شکل میره. ببینید اگر اینمی اسپلیتینگ در تمام این استکلاک و یکی دیگه کل جایش یک جای بود، این فیکس می باشه. اگر یک جای نزدیک در زمان اسپایریشن دور، باز نزدیک، باز دور، این دیگه باز نظر به اون که در کجا قرار داره شما میخواین که میشه پرسیستنت باشه یا هم پارادوکسیکال باشه. نظر به ای که در این فیز اسپایریشن است یا اکسپایریشن شما باید ایره تشخیص بتانید. صدای پیتو چی وقت لاود می باشه؟ پیتو یعنی صدای دوم قلب، کامپوننت پولمونریش. صدای دوم که از دو قسم ساخته شده، آورتیک والو بسته که میشه و پولمونری والو که بسته میشه. پیتو که ما میگیم یعنی و زمانی که پولمونری والو امی کامپوننت پولمونری والو صدایش بلند باشه. چی وقت بلند می باشه؟ در پولمونری هایپرتنشن خیلی مهم است. اگر گفت لاود پیتو باشه طرف پولمونری هایپرتنشن فکر میکنین. در این حالت که است امی دستان ها خیلی با قوت با شدت به یکی دیگه میخورن بسته میشن، صدای دوم بلند شنیده میشه. در طور نرمال که است ما پیتو را در ناحیه اپیکس نمیشنویم که چون قدر بلند نمی باشه و به طور به صورت جداگانه میره ما نمیشنویم، اما یک کامپوننت میشنویم میره. وقتی که پولمونری هایپرتنشن باشه باز ما پیتو را خیلی شدید میشنویم یا بلند. دیگه صداهای سوم و چهارم قلب یا را به نام گلوب هم شما شنیده باشین یاد میکنن. یا میتونه پاتولوژیک یا ابنرمال باشه و در یک تعداد حالت ها میتونه که نرمال باشه. معمولا پاتولوژیک می باشه. اول بایدتان باشه که صدای سوم و چهارم که صداهای دیاستولیک می باشه، بعد از صدای دوم قلب می باشه. ببینید صدای دوم ببینید خیلی راحت بعد از دو ثانیه اول صدای سوم میشنوین و صدای چهارم هم نزدیک به صدای اول یعنی دورتر از صدای دوم میشنوین. S2 S3 باز 4 S1 خیلی راحت. ایره میشنوید اول که از صدای سوم ارلی دیاستولیک میگن، صدای چهارم لیت دیاستولیک میگن. لو پیچ ساوند می باشه که توسط اینی قسمت استاتوسکوپی را شما میشنوید. سه که از ارلی فیلینگ ساوند و اسپور لیت فیلینگ ساوند ایره میخوانیم. صدای سوم قلب که اول بایدتان باشه که در اکیوت هارت فیلر دیده میشه. همین میکانیزم به وجود آمدن صدای سوم قلب چی می باشه؟ زمانی که لفت اتریوم
پرشر بلند میره، امی دستام مایتل که باز میشه چون فشار بالا است، هم تو خون دفعتا به طرف لفت ونتریکل میاد. لفت ونتریکل خیلی دفعتری از خون پر میشه، رپید ایرلی فیلینگ میشه چون فشار بالا است. امی دستام مایتل که امی باز میشه خون هم تو دیگه مثل که بخانه پاره شد، خونش به طرف امی بخانه را آب پر بکنید ببخشید. وقتی که شما سوزن میزنید امی دفعتا آبش به طرف پایین میاد. این هم تو لفتاتری ما فشارش بالاست، امی دسام مایتر که می باز میشه خون دفعتا وارد لفنتریکل میشه. در نتیجه نمی سریع پر شدن لفنتریکل صدایی که تولید میشه صدای سیوم قلب می باشه. یعنی نشان میده که لفتیوم پریشر بالا است، لفنتریکولار اندیاستولیک پریشر بالا هست. پوشر زیاد میکنه، خون پوش میشه داخل لفنتریکل. این خیلی برای ما یک ساین اسپسیفیک می باشه که نشان میده که لفت پرشر بالا هست. استری اگر شما میشنوین خصوصا در اکیوت هارت فیلر ایره اگر میشنوین، این برای ما نشان میده که لفت پرشر بالا هست. میتونه که نرمال هم باشه. در سایبا گفتیم که استری و استور میتونه که نرمال هم باشه. استری پیش مریضای جوان کمتر از 30 ساله، پیش خانمای پرگنانت، چرا در پیش از اینا هم والیوم افزایش پیدا میکنه پیش خانمای حامله. اینا که هستن اونمو فشارشان کمی فشار الفتیوم که بالا میره، بنابر بلند رفتن اونمو والیوم ها خون دفعتا وارد لفت ونتریکل میشه، ساکرس یعنی خون رو به طرف خود کش میکنن و در نتیجه اونمو ریلکسیشنی که شدیدی که صورت میگیره در لفت ونتریکل خون رو بالاخره کش میکنه. اینه میره به نام سکرس هم یاد میکنه. بچه منو که شما گیتنده نباشه نمی لفت پیشی مریضا خب یک والیوم زیاد میباشه دیگه. وقتی که لفت ونتریکل میخواد ریلکسیشن بکنه فشارم بالا هست در لفتیوم، اون دفعتا به طرف خود پایین کش میکنه که کش کرد صدا را به وجود میاره، صدای سیلم قلب. اینا بیشتر توسط بل آف استاتوسکوپ، اونمو استاتوسکوپ دو طرف می داشته باشه، اما طرف کوچکترش را بل میگن. تا استاتوسکوپ میشنوین در حالت لفت لاترال دیکابیتوس پوزیشن میشنوین. به این حالت مریض به طرف دست چپ خود خواب میکنه. شما به این شکل برای مریض قرار میتین. صدای سیوم میشنوین در کجا؟ در پیکس میشنوین. صدای چهارم که می باشد در سیبا همیشه بهتون باشه، صدای چهارم که میشنین به طرف هایپرتروفی قلب فکر میکنین یا ونتریکل ها استف میشده باشه، زخیم میشده باشه. استف شخه میگن. ونتریکل جای خود باز نکنه، ریلکسیشن درست نتونه. اینا استف ونتریکل چی وقت موجود میاد؟ یک نفری که دوامدار فشار خون داشته باشه، هایپرتروفی کاردیومایوپاتی باشه یا دیاستولیک هارت فیلر. دیاستولیک هارت فیلر هم اون است که ونتریکل دیاستول خود خوب انجام داده نمیتونه، با جایی که خوب ریلکس شود خون بگیره شخ باقی میمانه. خب اینا رو ببینین. اگر بهتون باشه گفته بودیم که در حالت نرمال خصوصا در جیگولار وینوس پریشر را ما خوانده بودیم اما ACXY امیاتریوم که از حدود 85% خون خود وقتی که وارد لفت ونتریکل میکنه اگر اینمی شدید باشه استری با وجود میاد. داخل گفته بودیم یک 15% خون را در نتیجه تقلص اتریوم وارد لفت ونتریکل میکنه. اتریال کیک ایکا اتریال کیک یعنی یک ضربه میزنه، یک تقلص میکنه اتریوم. اما 15% خون خود روان میکنه. وقتی که اینو لفت ونتریکل شخ باشه، فشارشانی بلند باشه، همین اتریوم مجبور است که با قوت بیشتر تقلص میکنه. که تقلص میکنه صدا میشنویم. صدا شنیدیم، صدا را ما صدای چهارم قلب یاد میکنه. Rapid lead filling of ventricle due to atrial kick. اونم 15% خون را که دفعتا وارد لفت ونتریکل روان میکنه چون استف میباشه اینمی یک صدا را تولید میکنه. به همین خاطر است در اتریال فیبریلیشن شما با صدای چهارم را نمیشنید. یک مریضی که با وجودی که هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی، دیاستولیک هارت فیلر یا هایپرتنشن هم داشته باشه به طور مزمن، اگر اینا اتریال فیبریلیشن داشته باشند شما صدای چهارم نمیشنوید. چرا؟ چون در اتریال فیبریلیشن شما میبینید پی وی ها وجود نداره. پس از لحاظ میکانیکی اتریوم ها تقلص نمیتونه، اتریال کیک موجود نمیباشه. که موجود نبود صدای چهارم نمیشنوید. به طور خلاصه در سایگاه صدای سوم از در نتیجه پر شدن لفت ونتریکل از خون که دفعتا پر میشه به وجود میاد. صدای چهارم وقتی که اتریوم تقلص میکنه در مقابل یک ونتریکلی که استف یا شخ میباشه، درست ریلکس یا استرخا نکرده، به وجود میاد. عینا ما میتونیم شراحش
S3 و S4 را در طرف رایت داشته باشیم. ما تا از طرف چپش خواندیم که در رابطه با لفت اتریوم و لفت ونتریکل بود. عیناً همون چیز را ما می‌دانیم در رایت ونتریکل داشته باشیم. عین مکانیزم میتونه باشه، عین عامل مثل رایت ساید هارت فیلر باشه، رایت ونتریکولار هایپرتروفی باشه. S4 S3 را در رایت هارت فیلر یادتان باشه. این S4 که گفت در هایپرتروفی قلب شما را میشنوید، خیلی کمک میکنه برتون در سوالات. دیگه سیستولیک کلیک می داشته باشین دکتر صاحبا. ببینید یکی اجیکشن کلیک داریم که باز صدای اول قلب دفتنی به وجود میاد. اجیکشن یعنی به معنی خارج کردن خون. قلب میخواد اجیکت کنه، خارج کنه قلب را. در ابتدای سیستول به وجود میاد قبل از اینکه کاروتید پلس به وجود بیاید. یعنی اینمی اول شما این کلیک را میشنوین اگر انگشتتان بالای کاروتید پلس باشه و استاتوسکوپ را گذاشته باشین. اول کلیک را میشنوین، با تعقیبش باز بعدا شما اونمو نبض کاروتید را جذب میکنین. این در چی حالت دیده میشه؟ در بایکاسپید اورتیک والف دیده میشه. اجکشن کلیک. نان اجکشن کلیک که می باشه داخل یا در آخرای سیستول دیده میشه، شنیده میشه بخشین بعد از کاروتید پلس. یعنی همین شکل شما استاسکوپ را گذاشته باشین، دستتان دو انگشتتان بالای کاروتید پلس باشه. اول شما اینمی اجکشن کلیک را میشنوین و اول باشین نبض را حس میکنین، به تعقیب شما این کلیک را میشنوین. برخلاف اجکشن کلیک این در مایترال والف پرلپس دیده میشه. اول خون به طرف بالا خوش میشه، بعد یعنی ما اول نبضان حس میکنیم به ترتیبش کلیک را میشنویم. در مایترال والف پرولپس ما یک مید سیستولیک کلیک را میشنویم. خیلی مهم است باید باشه. خب مایترال والف پرولپس را میخوانیم که چی هست. ببینید اول به شکل تصویر شما دقت بکنید. اینی حالت نرمال می باشه، باید این قدر باشه از این بالا نروه. اما در مایل والف پرولپس ببینید بیشتر وارد چی آمده؟ لفت اتریوم آمده. این نمیگه داخل لفت اتریوم میشه باز دفتن استاد میشن، در نتیجه این تارکای سفید کرداتین ها یک صدا را تولید میکنه. یکی خوب به طرف بالا میره یعنی درست بسته شده نمیتونه، خون ازش خارج میشه، یک مرمر را تولید میکنه. اما اینمی که به طرف بالا میره و دفعتا استاپ میشه یک صدا را تولید میکنه به نام سیستولیک کلیک. سیستولیک به این معنی چون نمی در زمان سیستول صورت میگیره. خب به این معنی است که مایترال در کسب ها بالاتر از جایی که قرار داره میروند. این میتونه یک معمولترین عامل مایترال ریگورگیتیشن می باشه، چون درست یا وقتی به طرف بالا میره بسته شده نمیتونه. یک کلیک را به وجود میاره و مرمر مایترال ریگورگیتیشن را به وجود میاره. اول کلیک را میشنوین، به تعقیب شما مرمر را میشنوین. اینجا یک نمونیک هست مایترال والف سردر پرو کلیک استینو سنپ. چی معنا؟ که بر شما این گیج کنده نباشه. یعنی در پرولپس، در مایترال والف پرولپس شما کلیک را میشنوید. استینو سنپ در مایترال استینوزس شما چی را میشنوید؟ یک اوپنینگ سنپ را میشنوید یا یک یک نمونیک هست استینو سنپ پروکلیک. بر شما گیج کنده نباشه. و تفاوت دیگه ای که داره در سایبا که بر شما گیج کنده نباشه. تشخیص تشخیصی بکنین. پرولپس یک مرمر سیستولیک را به وجود میاره و مایترال استینوزس یک دیاستولیک مرمر را به وجود میاره. نظر به شما تشخیص تفریقی میتونین. خب مایترال والف پرولپس گفتیم که اول یک کلیک را به وجود میاره. کلیکش چرا به وجود میاد؟ چون ما میبینیم مایترال که وارد لفت اتریوم میشه دفعتا که استاپ میشه یک جتکه میخورن و هم یک صدا را تولید میکنن که را به نام کلیک یاد میکنن و به تعقیبش چون خون باز از اونجا عبور میکنه یک مرمر را به وجود میاره. مرمرش مثل مایترال ریگورگیتیشن هم داشته باشه. البته اینجا ببینید مایترال ریگورگیتیشن که بود گفته بودیم که هولوسیستولیک میباشه، اینجا نیست. چون اول باید دستم‌ها اینجا بالا بروه. اول کلیک هم میشنوید، بعد از اون یک منفذ باقی میمونه، خون خارج میشه که شما به این شکلی رو میشنوید. بعد از یک کلیک میشنوید، اول کلیک بعد از مرمر. سیستول اگر گفته بود مایترال والف پرولپس، اگر می عین چیز در زمان دیاستول می بود که شما یک کلیک را میشنیدین بعد از یک مرمر و باز دیگه مایترال استینوز میشد اوپنینگ سنپ.
خب در با این موضوع ما از کتاب فرستید یک مرور می داشته باشیم. یه شما بگر دیاگرام را می بین. قبلا ما این گرام ها را گراف ها را به شکل مفصل تشریح کردیم. جایی است که اینجا شما میبینید که مثلا مایلر والف کلوز میشه و دیگ والف باز میشه، دیکروتیک نایت بایدتون باشه. گراف را نشان میده که دیکروتیک نایت نمی داشته باشه، یعنی مریض آورتیک ریگورگیتیشن می داشته باشه. یا جایی می باشه که مایتال والو دوباره اوپن میشه. باز و بسته شدن امید ها برای ما صداهای قلبی را تولید میکنه. صدای اول که می باشه در نتیجه بسته شدن لسان مایتال و تریکاستید به وجود میاد. پوینتش مهم می باشه که شما این را در کجا بلندتر میشنوین. در ناحیه مایتال والوی را خوبتر، یعنی صدای اول در کجا؟ در ناحیه مایتال مسافه پنجم بینزلی در مید کلاویکولار لاین شما صدای اول قلب را خوبتر میشنوید. صدای دوم که از در نتیجه بسته شدن اورتا و پولمونری به وجود میاد. کجایی را خوبتر میشنوین؟ در لفت اپر سینال بار، در جایی که اورتی والو می باشه. چرا؟ چون فشارهای طرف چپ قویتر یا بلندتر می باشه، به او خاطر صدا را خوبتر میشنوین در مثال ها. صدای سوم و چهارم یک چند پوینت که اینجا مهم هست. اول میکانیزمش به یادتان باشه که در امتحان از شما سوال میشه. در اول ایرلی دیاستول می باشه. دفعتا و صدای دومی را شما میتونین که بشنوین. در نتیجه رپید ونتریکولار فیلینگ، دفعتا کمی ونتریکل ها از خون پر میشه، یک توربولنس به وجود میاد، یک شما یک صدا را میشنوین دفعتا که پر میشه. این صدای سوم می باشه. اینا را در کدام حالت خوبتر میشنوین؟ در ناحیه اپیکس در لفت لاترال دیکاپیتوس پوزیشن میشنوین. در کدام حالت هست که لفت ونتریکل دیگه خونش زیاد میشه؟ در فرسایگاه در مایترال ریگورگیتیشن چرا خون پر میشه، زیاد میشه؟ چون داخل لفاتریوم خون بیشتر میروه. وقتی که دیاستول شروع میشه خون بیشتر پس به طرف لفت ونتریکل میاد. در ورتیک ریگورگیتیشن خون بیشتر میاد به طرف لفت ونتریکل. البته در اوایل شما اینو نمیشنین که یک مریض مایترال ریگورگیتیشن باشه، ورتیک ریگورگیتیشن باشه، اینو نمیشنین. وقتی که مریض به طرف هارت فیلر میره و قلبش دیگه اما توانایی جبران را از دست میده، و وقت میشنوین دیگه در هارت فیلر میشنوین، در تایروتوکسیکوز میشنوین که حالت هایپر دینامیک می باشه. خلاصه استری حالت می باشه. ایران به خاطر داشته باشین که حالت رو نشان میده که قلب اگر میشنوین یعنی قلب دایلیت شده، جوفش کلان شده، دایلیت کلان شده، متوسع شده. برخلاف صدای چهارم را که میشنین اول لیت یا سول می باشه، یعنی نزدیکای به صدای اول قلبی را میشنین. در نتیجه اتریال کیک به وجود میاد. اتریوم تقلص میکنه که خون خود داخل لیفت ونتریکل بکنه. اینا زمانی که ونتریکل جای نداشته باشه یا که استف باشه، هایپرتروفی کرده باشه، شما این صدا را میشنوین. صدای چهارم را اگر شما شنیدین ساده به خاطرتان باشه که نشان دهنده هایپرتروفی می باشه. نشان دهنده هایپرتروفی قلب می باشه که مهم است به خاطرتان باشه. در استری جوف لفنتریکل دایلیت شده، دسفور همی ازلیش خود کلام کرده، زخیم ساخته. در حالتهایی که مثلا یک مریض هایپرتنشن داشته باشه یا آورتیگ سینوز داشته باشه، وقتی که پیشان هایپرتروفی به وجود میاد شما میتونین کی را پیشان بشنوین. چند پوینت دیگه که مهم هست، استری را میتونین پیش اشخاص نرمال، مثلا پیش اطفال، پیشانهایی که جوان باشه، ورزشکار باشه، پرگنان باشه، اینا شما را بشنوین. و این چی که هست اسخور را به معمولا پیش کلانا میشنوین، مثلا اونایی که هایپرتنشن آورتیک استینوز داشته باشن، لفت ونتریکلشان زخیم شده باشه.